امروز میخوام بهتون یه آهنگ گیلکی بسیار زیبا و معروف رو آموزش بدم. التیتی بیا بیرون بیا نکنی دیلخون. اسم این آهنگ الاتیتی هست به آهنگسازی استاد مرتضی حنانه. این آهنگ خصوصا برای اون دسته از هنرجویانی دارم آموزش میدم که مدت زمان نوازندگیشون کوتاه‌تر هست، یعنی تازه شروع کردن به ساز زدن و دوست دارن که آهنگ آسون، زیبا و کوتاه رو یاد بگیرن. کوک سازمون دو سل دو هست، تو این آهنگ می بمول، سی بمول، لا، کرون هست. بعد از اتمام آموزش من یک بار با تار بدون نوت‌خوانی براتون اجرا میکنم برای اون دسته از عزیزانی که تار میزنن. میزنیم دو ره می فا می ره می ره، دو ره می فا می ره می ره، سل فا می فا می ره می فا، فا می ره دو می ره. اول دو بار تکرار میشه، یعنی دوباره میزنیم حالا سی دو ره می ره دو می ره، دو ره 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 دو، دو ره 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 دو، سی دو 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 سی، لا سی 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 لا، سو لا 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 سو.